پیام از آسمان آمد، به سردی ها کران آمد، به تن پیغام جان آمد. بیا نوروز شد نوروز. دلبازی دختران ندارد نوروز، ناز و نفس زنان ندارد نوروز. مانند عروسکان گل پیرهنش، صد شیوه و صد بها ندارد نوروز. هر قوم و روز خویشتن میداند، پیراهن تاجیکان ندارد نوروز. زردشت سلاله هست و جمشید نژاد، از جام جمم نشان ندارد نوروز. نوروز شد و بیا دلم را شاد کنه، غمدار منم مرا زی غم آزاد کنه. در کلبه تاریکم خلقها به حضور سرما بگذشته، بیا دلم را شاد کنای. سرما بگذشت، بیا دلم را شاد کنای.
وروди салтанати нахустин моҳи тақвими яздигурди фарвардин дар сарзамини зебою дилораи мо бо наврӯзи хуҷастапай ва бо рӯзи ҳурмуз шурӯъ мегардад. фарвардин рӯшноӣ, оғози зиндагист. чун офтоб дар бурҷи ҳамал аст, онро ҳамал мисхонанд. ҳадияи наврӯзи фарвардин сарсабзию шукуфоии табиати диловез, суруру рақсу нишод ороста, бо зебу зиннати наврӯзӣ тақдими ворисони меҳани зебои мост. омодагӣ ба таҷдили наврӯзи оламафрӯз дар сарзамини биҳиштосои мо хеле барвақт шурӯъ мешавад. аз даҳаи нахусти исфандмоҳ бонувони нуронӣ ва солдида маъмулан донаҳои гандумро сабз мекунанд ва суманак мехобонанд. сабза ва ё суманак яке аз аркони асосии хони наврӯзӣ ба шумор меравад. ин анъана аз аҷдодони мо то кунун ба ҳукми анъана даромадааст. суманак
از شیره گندم نو سبزیده برای ضیافت دادن به مهمانان تیار کرده می شود. عید بهار و نوروز پیش از همه قلب‌های کودکان را به خروش می‌آورد. در اواخر ماه بهمن و آغاز ماه اسفند، هنگامی که نخستین پیک بهار گلفشان، گل بهمن و بایچیچک و سیاهگوش از خاک سر می‌کشد، کودکان و نورسان از گل‌های نوروزی گلدسته خوشرو آراسته، ترانه‌های نوروزی بلب مردم را از آمدن بهار و نوروز خوجستپای آگاه می سازند. پیران روشن ضمیر گلدسته تر و تازه را که پیام نوروزی است برای دیده ها مالیده شکر بهار عالم افروز می کنند و دعای نیک می دهند. گل بهمن و بایچیچک و سیاهگوش نخست شده مژده نوروز را به خانه ها می آرد. تمام این کودکان و خان گشته است، عالم گلستان گشته است. در عید نوروز فصل گلفروز گلخن چشمش باز کرد، صد شیوه و صد ناز کرد، ایام نک آغاز کرد. در عید نوروز فصل گلفروز نوروز شد و لاله خوش رنگ برآمد، بلبل به تماشای دف چنگ برآمد، مرغان یوا جمله بکرد داشتند مرغی دلی من از قفسی تنگ برآمد. مبارک سبزه و باران، مبارک باد نوروزی، مبارک شادی یاران، مبارک باد نوروزی. زمین گلریز و خندان شد، هوا بس نکهت افشان شد، زیه طفلان گلگردان، مبارک باد نوروزی. همه در لب شکر دارد، غزل کیفی دیگر دارد، سخن سنج و سخندانان، مبارک باد نوروزی. بشد روشن چراغ گل، بزن چه چه به باغ گل، سرا ای بلبل خوشخوان، مبارک باد نوروزی. چشمی گل هوا شد، شیوه مرغان شیوا شد، فصل شادی ها شد، غنچه دل ها افشا شد. نوروزی عالم به شرافت به سعادت اهدا شو، ای بنی آدم زی محبت احیا شو. نوروزی عالم به شرافت به سعادت اهدا شو، ای بنی آدم زی محبت احیا شو. چشمی نرگیزتر شد، جامعی سوسن آهر شد، ماهی نیسان آمد، شبنمی جانها گوهر شد. عید نوروزی عجم آیین جمشیدی ما، تازه می فروزد فر خورشیدی ما. هفت خانی ما توی بوسینی ما بوشینی ما، دوست دیداری تو باشد هدیه شیرینی ما. نوروزی دیدار، نوروزی پندار، نوروزی گفتار، نوروزی کردار. نوروزی عالم به شرافت به سعادت اهدا شو، ای بنی آدم زی محبت احیا شو. نوروزی عالم به شرافت به سعادت اهدا شو، ای بنی آدم زی محبت احیا شو. چشمی نرگیزتر شد، جامعی سوسن آهر شد، ماهی نیسان آمد، شبنمی جانها گوهر شد. دلان با حرمتی نوروز و گل گردان شویم، از گناهی هم گذر سازیم و هم پیمان شویم. حلقه وصل جویان، شانه صف کشان، با همه
پیوند جان و جان شویم. نوروزی عالم به شرافت به سعادت اهدا شو، ای بنی آدم زی محبت احیا شو. نوروزی عالم به شرافت به سعادت اهدا شو، ای بنی آدم زی محبت احیا شو. نوروزی عالم به شرافت به سعادت اهدا شو، ای بنی آدم زی محبت احیا شو. نوروزی عالم به شرافت به سعادت اهدا شو، ای بنی آدم زی محبت احیا شو. نوروزی عالم به شرافت به سعادت اهدا شو، ای بنی آدم زی محبت احیا شو. نوروز نه تنها آغاز سال نو خورشیدی است، آن اینچنین کشایش بخت و سعادت عائله‌های جوان نیز می باشد. نوروز ایام توی و سرهای بهاری است. برگزاری جشن و توی و سر و بازی‌های سنتی ورزشی به جشن شکوه و شهامت خاصه می بخشد. در بازی‌های گوناگون از قبیل جوگان بازی و خروس جنگ، گشتینگیری و بندکشی که در معرکه‌های نوروزی به چشم می‌رسد، خرد و بزرگ با شادمانی تمام شرکت می‌ورزند. پیر و برنا در این جشن دلافروز، در این شادی همگانی شرکت می‌جویند و نوروز خجست‌پای به زمین و زمان، به طبیعت، به مردم شادی می‌افزاید. بر مردم فرزانه نوروز مبارک باد. بر شیوه مهرانه نوروز مبارک باد. شد گرم زمین سر، گردی فنا گردد. سبزید چو هر دانه نوروز مبارک باد. امروز چو مجنون بید با پنجه نور شیر، مویش بزند شانه نوروز مبارک باد. خوش رنگ که بستان شد، هر مرغ غزل خوان شد. بردار تو پیمانه نوروز مبارک باد. نوروز شد و شکوی دیگر آمد، حسنی دو جهان به ملک تاجیک آمد. پیرانی کهن دعای نوروزی دهد، فیضی دیگره به خانه در آمد. پیرانی کهن دعای نوروزی دهد، فیضی دیگره به خانه در آمد. امشب شبی نوروز است، عالم همه فیروز است. امشب شبی نوروز است، عالم همه فیروز است. به تو میگم دل بر جان، نوروزی نو مبارک، فیروزی نو مبارک. به تو میگم دل بر جان، نوروزی نو مبارک، فیروزی نو مبارک. نوروز آمد یار آمد، یاری وفادار آمد. نوروز آمد یار آمد، یاری وفادار آمد. به تو میگم دل بر جان، نوروزی نو مبارک، فیروزی نو مبارک. به تو میگم دل بر جان، نوروزی نو مبارک، فیروزی نو مبارک. ما میریم سیری مزار، سیری گلی لال زار. ما میریم سیری مزار، سیری گلی لال زار. به تو میگم دل بر جان، نوروزی نو مبارک، فیروزی نو مبارک.
تو مگم دلبر جان نوروزی نو مبارک فیروزی نو مبارک نوروزی نو مبارک فیروزی نو مبارک نوروزی نو مبارک فیروزی نو مبارک نوروزی نو مبارک نوروزی نو مبارک نوروزی نو مبارک نوروزی نو مبارک. نوروز واقعا جشن عمومی بشری است. آن در طول موجودیتش از روز بنیاد تا امروز از آداب و خیرد و دانش، اخلاق و معرفت و رسوم نجیب بهره‌ور شده، عنعنه نکوی نیاگان را تا این زمان باز آورد. عمومی ترین است، زیرا نوروز مرزی نمی شناسد و از هر در و دیوار به سرزمین نازنین ما وارد می شود و تمام قوم و مذهب را در این سرزمین باستانی یکسان شادمان می سازد. نوروز آغاز سال نو خورشیدی است و اعتدال بهار است. جشن طبیعت، احساس تغییرات در ماهیت روزگار است. نوروز ابتدای حیات نو در عالم و دوباره احیا شوی است که برای تمام قوم و ملت‌ها یکسان رخ می‌زند. نوروز عجم آمد، از خانه به در آید، چون حضرت مولانا از خویش به در آید. روی گل و سبزه با یارک سبزی نه، عاشق کش دیری نه، با شیر و شکر آید. نوروز چون یک درخت پربار و ثمر عنعنه‌های نیک، رسم و آیین نجیب، سنت و عادت‌های حمیده پیشین و واقعی بر خاطر رامش و افزودن شادی‌ها نه تنها تا امروز باقی ماند، بلکه دیگر صفت و خصوصیت‌های نکو به آن ضم گردیده و شهامتش را افزود. پاکی باطن و تازگی ظاهر جنبه مهم جشنواره محسوب می‌یابد. آوردن هر کسی به تن خوشبویی ها بزند و خود را معطر گرداند تا نوروز دیگر شادمان باشد. هر فردی که با عدل و خرد است سخن نیک به زبان بیارد، خوش بگوید تا نوروز دیگر پیروز و سعادتمند خواهد بود. قبل از ورود نوروز خانه و در، کوچه و خیابان را پاک کردن از رسم نوروزی است که از ماهیت جشنواره برون می آید. افسانه زیبایی در دفتر نوروز است. نقش قلم باران در مرمر نوروز است. پرگشت سبوی عشق از چکچک باران ها، مستی گل لاله در ساغر نوروز است. سوگند به نام گل، سوگند به فروردین، در چشمه چشمانم نیلوفر نوروز است. نوروز عجم یاده از سوی نیاه ماست، تا جام جمعش عمر احیاگر نوروز است. در مذهب فروردین ظلمت نیابد راه، خورشید فروزان پر در منبر نوروز است. من پنجره بگشایم در لحظه گلبندی، بوی گل آلوچه یادآور نوروز است. وقتی سیل من روزار باران گل بودن
باشد سیتنگرا دشوار دارد گل بودن بیشکی تنبور ساز بار بابم شور کن هرچه خوشبخت نشنیده در جهان از گل بودن مردم از دستن شیرین تر است امش پیشی خربوزه خمار دارد گل بودن صورتش همچون زلیخا یا مانند نیست در بر روی سفید یک خال دارد گل خیر کردن از برای گل نوروز مبارک شود خوش روز مبارک شود نوروز مبارک شود خوش روز مبارک شود بیا روم سیب چمن خوش روز مبارک شود چمن خوش روی مبارک شود مبارک شود خوش روز مبارک شود در هر چمن 300 گل خوش روز مبارک شود مبارک شود خوش روز مبارک شود 360 گل نوروز مبارک شود نوروز مبارک شود خوبی گل و کابل نوروز مبارک شود مبارک شود خوش روز مبارک شود این شب که خواب دیدم نوروز مبارک شود نوروز مبارک شود خوش روز مبارک شود و بالای گل دیدم نوروز مبارک شود نوروز مبارک شود خوش روز مبارک شود بالای گل دیدم نوروز مبارک شود نوروز مبارک شود خوش روز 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 مبارک شود نوروز جشن خیرخواهی و خیراندیشی است. گفتار و رفتار و پندار نکو، محبت صمیمی به اطرافیان، دل آری از همه بخل و کین. بامداد نوروز شیرینی چشیدن و با لطف و حرف شیرین از خانه به در آمدن شرف و سعادت است. همزمان نوروز جشن زیبایی شناسی و انسان پروری است. فرح برداشتن از سرور و نشاط مردم، شاد بودن از شکوفایی و آرایش گل و گیاه، آراسته و پیراستن منزل و خانه و در از سیرشت نکو و خیرد ازلی آفرندگان جشن خوجستپای بشارت می دهد. گستردن خانه نوروزی و آراستنش با 7 سین و 7 شین نمونه خیر و برکت است. مردم آنچه دارند روی خانه نوروزی می گذارند و دعا می کنند که تمام سال فیض و برکت و سرور و نشاط با ایشان باشد. گرد خانه نوروزی به هم آمدن اهل عائله، پیوندان و یار و دوستان با شادی و طرب
فال نیک محسوب می‌یابد. در گرد خوان نوروز خویش و تبار و یاران دورند یافی نزدیک بایست که جمع آیند تا اینکه سیر بینند سالی دراز همراه با هم دیگر بسازند با هم دیگر بنایند. نوروز خجستپی در رسید. مدتها منتظر قدمش بودیم. با ورودش ایام گرمی و روشنی تراوت و تازگی فرا رسید. آمدنش جلوهش زیباست، نفسش معطر و روح بخش است و به گوش ما آهسته و نرم و مفزون ترانه وحدت و دوستی، محبت و مهر، یکدلی و تراوت و پاکی را می‌خواند. آگاه باش، سال دیگری بگذشت. همه کهنگی ها را به سال گذشته بگذار و حیات شیرین و زیبا با شادی و سرور، با بیداری و آگاهی آغاز بکن. آیین بهروزی بود، آیین نوروزی عجم، این روز فیروزی بود از دوره جمشید جم. باشد که تمام آرزوهای آدمان با نوروز همایون پی در روی زمین فیض و برکت بیارد، بخت و سعادت، تنجی و آسودگی نصیبشان گردد.